سلام، من حسام هستم و امروز با ویدیو نقد و بررسی ساعت اپل واچ سری 6 همراه شما تجربه کاربری یک هفته ایم رو میخوام باهاتون به اشتراک بذارم و راجع به نقاط قوت و ضعفی که این ساعت داره باهاتون صحبت بکنم. طی مدتی که باهاش کار کردم حدود یک هفته، یکم بیشتر از یک هفته، یه چیزایی دستگیرم شده راجع به مزایایی که این ساعت میتونه داشته باشه، راجع به نقاط ضعفی که این ساعت میتونه داشته باشه و میخوام اطلاعاتم رو با شما به اشتراک بذارم. اتفاق ویژه‌ای که راجع به سری 6 اپل واچ افتاده اینه که یه سری موارد رو اپل اضافه کرده به ویژگی‌های این ساعت، مثل Always on Display که خب روشنایی بالاتری داره، یا برای نمونه اگر بخوام بهتون بگم همون سنسور اکسیژن معروفه که متاسفانه توی ایران غیر فعاله. حالا بعدتر بهش قراره که بپردازم. ویژگی دیگه ای که داره سرعت شارژ بسیار بالایی که این ساعت داره، در مقایسه با سری 5 میتونم بهتون بگم که 1 ساعت زودتر شارژ میشه. سری 5 هولوش 2.5 ساعت طول میکشه شارژ کردنش، اما توی سری 6 این مدت به 1.5 ساعت کاهش پیدا کرده که خب به نظرم خیلی عالیه، مخصوصا با توجه به ویژگی های جدیدی که اپل برای این ساعت در نظر گرفته، مثل پایش خواب که میاد اسلیپ ترک میگم به اصطلاح، میاد خوابتون رو آنالیز میکنه، بهتون اطلاعاتی رو میده از این قبیل که کی خوابیدید، کی پا شدید و حتی کیفیت خوابتون به چه ترتیبی بوده. بنابراین نیاز دارید که در طول شب هم از این ساعت احتمالاً استفاده بکنید. از طرفی احساس میکنم باتریش هم دیرتر دشارژ میشه و این رو از تجربه کاربری خودم بهتون میگم. البته که نمیخوام کلا این ویدیو نقد و بررسی رو اختصاص بدم به مقایسه اپل واچ سری 6 با سری 5 و بهتون بگم که چه اتفاقایی افتاده و چه پیشرفتایی داشته، چون خیلی‌ها هستن که سری 3 رو دارن، سری 4 رو دارن، یا اصلا کلا اپل واچ ندارن، میخوام بدونن که خریدن این ساعت کار درستیه یا نه. خیلی خب، راجع به سنسور اکسیژن خون میخوام باهاتون صحبت بکنم، موردی که توی ایران نمیشه ازش استفاده کرد. البته این چیز جدیدی نیست، توی سری 5 هم ECG رو داشتیم که متاسفانه توی بعضی کشورها من جمله ایران غیر فعال بود و خب سنسور اندازه‌گیری اکسیژن خون هم به همین ترتیب عمل میکنه و توی ایران دسترسی بهش وجود نداره. خیلی کشورها اینجوری ان، یه جورایی حس بدی به آدم میده، اینکه انگار مسافر درجه 2 این راهی. خیلی حس بدیه که ممکنه یوزرهای ایرانی نسبت به این ماجرا داشته باشن. خیلی اتفاق ویژه‌ای نیست، اونقدری نباید روش فوکوس بشه، ولی چون احساس میکنم یه موردیه که غیر فعاله، همه دوست دارن یه جوری بهش دسترسی داشته باشن، ولی خب چند درصد از شما نیاز به این داشتید که اندازه‌گیری کنید اکسیژن خونتون رو. احساس میکنم که اپل به خاطر این اتفاقات اخیر، یعنی ماجرای کووید، دوست داشتش که یه فیچر سلامتی هم به ساعتش اضافه بکنه و چی بهتر از اندازه‌گیری اکسیژن خون، چون همونطور که میدونید به طور معمول دستگاهایی که اندازه‌گیری میکنن اکسیژن خون رو اینجا، یعنی روی نوک انگشتان دست نصب میشن. مکانیزمشون اینجوریه که اشعه از پایین ساطع میشه، بالا ریسیو میشه، محاسباتی صورت میگیره و اندازه میگیره اکسیژن خونتون رو. اما توی اپل واچ مکانیزم اینجوریه که از همین مچ دست نور ساطع میشه و با رفلکشن یا انعکاسی که صورت میگیره تشخیص میده که اکسیژن خون شما چه مقداری. خیلی دقیق نیستش متاسفانه، اما میگم چون اپله و خیلی‌ها به این برند اعتماد دارن، احساس میکنن که یه اتفاق خیلی ویژه‌ایه. یا حتی همین ECG که توی این ساعت وجود داره، چقدر ممکنه برای شما اتفاق بیفته که بخواید یه نوار قلب رو داشته باشید، اونم نه به صورت دقیق. اگر دقت بکنید خود اپل از این مشخصات به عنوان ولنس یاد کرده، یعنی کمک میکنه که سلامتی رو داشته باشید توی زندگی روزمره‌تون. نمیشه خیلی به عنوان یه فاکتور اندازه‌گیری دقیق پزشکی ازش یاد کرد. از بابت دیزاین باید بهتون بگم که یه سری تغییراتی رو شاهدش هستیم، باز هم نه تغییرات خیلی اساسی. فرم فاکتورش دقیقاً مثل سری 5 و این شاید کمک بکنه اگر شما اکسسوری سری 5 رو داشتید، مشخصا بندها، بتونید روی سری 6 از اونها استفاده بکنید. ولی کلا این که اپل اصرار داره که این فرم فاکتور رو نگه داره، همین حالت مستطیل شکل رو، به خاطر اینه که جواب گرفته از این موضوع، به خاطر اینه که کاربرایی که اپل واچ رو داشتن رضایت داشتن از این موضوع، وگرنه خیلی‌ها صحبت این رو داشتن که شاید اپل بخواد یه ساعت گرد رو عرضه بکنن و فعلا همچین اتفاقی نمیفته، چون که کل
یو آیش رو باید تغییر بده و شاید این مستلزم زمان بالاتر، یه مقدار عجیب و غریب به نظر میرسه. اما مناسبات دنیای دیجیتال متفاوت از مناسبات دنیای نرمال، اونجایی که همه عادت دارن که یه سری ساعت گرد روی دستشون باشه. اتفاقا خیلی هم جالبه، متن بیشتری روی ساعت جا میشه و اپلیکیشن هایی که روی ساعت اجرا میشن فضای بیشتری برای کار کردن باشون دارن. به خاطر همین فرم مستطیلی شکل بهتر میتونید با اونها کار بکنید. این یه اسمارت فون خیلی کوچیک میمونه روی دستتون. یه ویژگی جالب دیگه که وجود داره همون چیپ یووانه که خیلی راجبش نمیان صحبت بکنن، اما به نظر من یه اتفاق ویژه‌ایه که توی اپل واچ سری 6 شاهد اون هستیم. توی گوشی‌های آیفون 11 هم داریم چیپ یووان رو و کاری که این چیپ میکنه در واقع اسپیشال اورنس یا همون درک محیطیه که به اون دیوایس شما میده، باعث میشه که بتونه تشخیص بده که اون دیوایسی که میخواد باهاش ارتباط برقرار بکنه تو چه موقعیتی وجود داره. این میتونه بعدتر خیلی کمک کننده باشه. قرار است که اپل به زودی از آیفون های 12 رونمایی بکنه. صحبتش هست که از ایرتگ ها هم رونمایی بکنه. ایرتگ ها دیوایس هایی هستن که اون رو میتونید جای مختلف قرار بدید و ساعتتون یا گوشیتون بهتون نشون بده که اون وسیله خاص کجا قرار داره. همین الان یه ویژگی توی اپل واچ سری 6 وجود داره، تو سری های قبلی هم هست که با فعال کردن اون گوشیتون زنگ میزنه و فلاش میزنه و شما میتونید گوشیتون رو پیدا بکنید. اما به واسطه این چیپ یووان و دیولپمنتی که در آینده قرار روش اتفاق بیفته، دقیقاً بهتون نشون میده که از بابت موقعیتی به کدوم جهت باید بچرخید تا بتونید اون دیوایستون رو پیدا بکنید. اپل در زمینه تولید ساعت‌های هوشمند واقعاً یک کتازه و رقیب جدی رو نمیبینه. بنابراین حق داره که بخواد خودش رو دیکته بکنه توی این بازار، حق داره که بخواد سری 6 رو عرضه بکنه که با سری 5 خیلی اختلاف چندانی نداره و همچنان همه دوست داشته باشن، چون که خیلی ساعت‌های کاملی رو ارائه میکنه. خیلی فانکشن ها و عملکردی که دارن این ساعت ها عملکردهای نرم و روونیه، در ارتباط با گوشی همراه شما خیلی مچه و کاملا این رو احساس میکنید. برای مثال اگر بخوام یه مورد رو بهش اشاره بکنم، همین دستیار سیری هست که توی ساعت‌های اپل واچ وجود داره و واقعا یه سر و گردن از بقیه ساعت‌ها بالاتره. حالا من خیلی به شخص تجربه کار کردن با گوگل اسیستنت رو نداشتم، اما اون تجربه کاربری که با سیری داشتم در مقایسه با بیکسبی ارائه شده در ساعت‌های سامسونگ خیلی بهتر بوده. یعنی اونجوری که تشخیص میده صدای شما رو نسبت به اون یه عملکردی رو ارائه میده، هم خیلی سرعت بالایی داره و هم خیلی دقت بالایی داره. خب دیگه از یه ساعت و دستیار صوتیش چی میخوایم؟ بنابراین میتونید روی این موضوع حساب بکنید. من تستش کردم توی سناریوهای مختلف، خیلی عملکرد خوبی داره، خیلی اسپیکرهای خوبی داره، یعنی قشنگ صدا خیلی بلند و واضحه و میکروفونش هم به همین ترتیب. اون رو هم من تست کردم و نتیجهش واقعا شگفت زدم کرد. شاید در آینده شاهد پر شدن ساعت‌های اپل واچ با دیوایس‌های اندروید هم باشیم، اما فعلا اگر دوست دارید که اپل واچ رو داشته باشید باید گوشی همراه شما از برند اپل باشه و iOS باشه، اینجوری میتونید پر شید. یه قابلیت دیگه‌ای که وجود داره و خب احساس میکنم که اپل داره استفاده میکنه از شرایطی که وجود داره، حالا شاید هم فیچر خوبی باشه ولی حداقل به نظر من خیلی امکان عجیب و غریبی نیومد. حالتی که میتونید فعالش بکنید و موقع شستن دست بهتون یه کانتداون 20 ثانیه‌ای میده، یعنی یه شمارنده توی نمایشگرتون پیدا میشه، شکل حباب و صابون و این ماجراها هم داره. شروع میکنه از 20 میشمره تا 0 و اگر که شما این مدت رو در حال شستشو باشید یه علامت لایک بهتون میده. نمیدونم، شاید بعضی دوست داشته باشن که موقع شستن دستشون حتما اون 20 ثانیه رو رعایت بکنن و ساعت هوشمندشون هم کمک کنه. فکر میکنم که اگه اپل روی این داستان باتری تمرکز بیشتری داشته باشه میتونه که توی نسل‌های بعدی کاربرای بیشتری رو رضایتشون رو جلب بکنه. الان چیزی حدود 2 روز جواب میده، اگه خیلی باهاش کار نکنید 2 روز رو فیکس جواب میده بهتون. تصور بکنید که این 2 روز افزایش پیدا بکنه به 7 روز، در اون صورت خیلی عالی میشه دیگه. دم به دقیقه لازم نیست که برید و دنبال شارژر و این ماجراها بگردید، گرچه که داریم توی گوشیامون این رو باهاش دست و پنجه نرم میکنیم، یعنی تقریبا دیگه هر روز گوشیامون رو میزنیم به شارژ، ولی فکر کنید که یه ساعت هم باید اضافه بشه این ماجرا، فقط باید دنبال شارژر بگردید. ولی اگر این ساعت رو هر 7 روز یک بار
لازم باشه که شارژ بکنید، خوشبینانه دارم میگم حالا 4 روز یک بار. در اون صورت فقط گوشیتونه که باید همیشه شارژ باشه و ذهنتون دیگه درگیر این نمیشه که ای وایس آدم شارژ داره یا نداره. از طرف این پایش خواب یا اسلیپ ترک مورد عجیب غریبی، شما دیگه شبا نمیتونید ساعتتون رو به شارژ بزنید چون باید ساعتتون رو دستتون بکنید، صبح باید این کار رو انجام بدید. یه مورد دیگه ای که وجود داره این حذف شدن آداپتور از توی جعبه و بسته‌بندی این ساعته که شاید بر بعضیا ناخوشایند باشه این موضوع، اما دوستان و طرفداران محیط زیست خوششون هم بیاد که این آداپتور حذف شده. حدود $20 قیمتش. خودتون میتونید محاسبه بکنید که چند تموم میشه براتون اگر بخواید این رو به صورت جداگانه خریداری بکنید. فکر میکنم هممون توی خونمون یه آداپتوری داریم که بتونیم در واقع وصل بکنیم، متصل بکنیم شارژر مغناطیسی این ساعت رو و ساعت رو شارژ بکنیم. اما برای دوستانی که برای بار اولی که دارن این ساعت رو خریداری میکنن شاید یه مقدار ناراحت کننده باشه، ساعت $400 توی جعبه‌اش آداپتور نداره. ولی منتظر این ماجرا باشید، یعنی بعدتر قراره که این اتفاق تکرار بشه، بهش عادت بکنید. مثل همون جک 3.5 میلیمتری که حذف شد و به تاریخ پیوست، فکر میکنم که توی دیوایس های جدید آداپتور خورد حذف بشه و باید منتظر دیدن دیوایس های بیشتری بدون آداپتور توی جعبه باشین. میتونم تجربه شخصیم رو باهاتون به اشتراک بذارم و ساعت گلکسی واچ اکتیو 2 راجع به اون باهاتون صحبت بکنم که صفحه نمایشی داره که روشناییش از ساعت اپل واچ سری 6 بیشتره در کمال تعجب با 1/3 قیمت. یعنی الان فکر می‌کنم سری 6 هولوش 20-22 میلیون قیمتشه، اما گلکسی واچ اکتیو 2 قیمتش هولوش 6 میلیون تومنه. خیلی عجیبه برام، ولی در کل ارزش خرید رو اگر بخوام بهتون بگم باید به خودتون و به جیبتون نگاه بکنید. چقدر علاقه‌مند برند اپل هستید، چقدر دوست دارید که ساعتی از برند اپل رو داشته باشید. اگر خب هزینه‌اش رو میتونید تقبل بکنید، قصد دارید که از برند اپل ساعت رو خریداری بکنید، قبلا نداشتید یا داشتید سری 3-4 بوده، پیشنهاد میکنم که حتما یه نگاهی به اپل واچ سری 6 بندازید، چون به نظر من کامل ترین ساعتیه که اپل تا به امروز عرضه کرده. یه مقدار هم فیوچر پروف هست، یعنی قرار هست که اتفاقاتی براش بیفته که در آینده میبینید که چقدر به درد بخوره، مثل همون داستان چیپ یووانی که بهتون گفتم. اگر میتونید هزینه بکنید که خب گزینه خوبیه، ولی اگر نه دوست دارید که یه گزینه اقتصادی تر رو برید سمتش، در اون صورت اگر سری 5 رو بگیرید خیلی چیز ویژه‌ای رو از دست ندارید، یا حتی ورژن SE رو. ورژن SE برای ما ایرانی ها مخصوصا فکر می‌کنم خیلی گزینه خوبیه. چرا؟ چون که نه سنسور اندازه‌گیری اکسیژن خون داره، نه ECG داره، دیگه خیالتون رو راحت میکنه، قشنگ دیگه با خود ساعت کار میکنید و اپلیکیشن هایی که میتونید روش نصب بکنید و لذت ببرید از داشتنش روی ساعتتون. واچ فیس های جدیدی به این ساعت اضافه شده، ولی خب از بابت طراحی اتفاقات دیگه هم افتاده، مثلا همون 2 رنگ جدید قرمز پروداکت رد و آبی اضافه شدن بهش که خب فلسفه قرمز رو میدونید که چیه. ولی خب رنگ آبی هم اضافه شده. نمیدونم چند درصد از آدما اوکی هم با اینکه ساعت هوشمندشون رنگ قرمز یا آبی داشته باشه. دارم راجع به بدنش صحبت میکنم نه بندش، چون ست کردن اون با لباسای مختلف کار سختیه. اگر بخوام جمع‌بندی داشته باشم راجع به اینکه ارزش خرید داره یا نه، کلا گجت به درد بخوری هست یا نه، به درد بخور چیه، خیلی بالاتر از به درد بخور. اما بستگی به این داره که چقدر میتونید هزینه بکنید، چقدر پول کنار گذاشتید برای خریدن اسمارت واچ بعدیتون. به نظر من یه مقدار گرونه، یه مقدار ساعتیه که هزینه‌اش بالاست. باید خیلی دوست داشته باشین اپلو که برید سمت سری 6 و یا سری 5 کامل جواب میده بهتون. اگر نه دوست دارید که به اصطلاح روی ایج تکنولوژی حرکت بکنید و بهترین ها رو داشته باشید، در اون صورت شک نکنید که اپل واچ سری 6 میتونه خیلی ساعت خوبی باشه، کاراتون رو به نحو احسن انجام میده بدون کوچکترین ایرادی و همونطوری که قبلتر بهتون گفتم فیوچر پروف هم هست، یعنی در آینده اتفاقاتی براش میفته که بیشتر شگفت زدتون میکنه، کاری که اپل در انجام دادن اون همیشه استاده. خیلی ممنونم بابت همراهیتون. امیدوارم که این ویدیو نقد و بررسی کمک کرده باشه از پیدا کردن یه درک درست که آیا این ساعت
به دردتون میخوره یا نه و ممنونم که کامنت میذارید، نظر میدید و امیدوارم که یه روند ادامه دار باشه این روند. مرسی.